همش از دست ملا شد، همش. میهن به عقب رفت و پر از مکر و دغا شد، از دست ملا شد. این ظلم و ستم نیز فلک نیز قضا شد، از دست ملا شد. خواندم به یقین تاریخ اجداد ملا را، اسباب بلا را. انگریز بگفت این همگی نوکر ما شد، از دست ملا شد. تا پا گذاشتن به حریم وطن ما، چور شد کفن ما. آتش به زمین و به زمان و به سما شد، از دست ملا شد. نه خانه به ما ماند و نه حولی و نه دیوار، تا طالب و اشرار آمد به وطن، از همه جا رهبر ما شد، از دست ملا شد. در مکتب و در مسلک این بی سر و پایان، لا مذهب و ایمان، گر غارت و دزدی و غنیمت روا شد، از دست ملا شد. از موتر و قالینچه و هم کوزه گلی تا موزیم ملی، هر صفحه تاریخ وطن رو به فنا شد، از دست ملا شد. از چور و چپاول چه بگویم به شمایان، یا از بچه بازان؟ گر این همه آدم کشی و قتل و زنا شد، از دست ملا شد. بر طفل وطن کرده تجاوز به تکرار، چند عالم دیندار در غور و به هرات و به کابل همه جا شد، از دست ملا شد. در خواب ببینن گه غلمان و گه هور، این طایفه مفتخور. چلیگک بیچاره که هم جنسگرا شد، از دست ملا شد. افکار کثیف داشته و از چشم خرابند، در فکر حجابند. در روی زمین در حق زن جور و جفا شد، از دست ملا شد. زخمی به شفاخانه نه دارو و نه درمان، در قسمت ایشان نه پنبه و بنداش و نه الکل دوا شد، از دست ملا شد. چرب طرز همه خورده و نوشیده به محفل، درد آمده بر دل. بدبوی و صدادار پر از گوز هوا شد، از دست ملا شد. هر جانی و آدم کش و قاتل شده بادار، مفت خورده و ناکار. گر طالب و گر داعش و اشرار بنا شد، از دست ملا شد. رفتیم به صد ملک جهان بی سر و بی پا، اینجا و گهانجا. افغان که به هر کنج جهان پخش و پلا شد، از دست ملا شد. گویم به تو ای دوست که در این باره مکن بس، یک چند بکن مکس. گر جور و جفا از کس و ناکس سر ما شد، از دست ملا شد، از دست ملا شد.